سلام عزیزان، وقتتون بخیر. میخوایم یه گل روبانی با هم بدوزیم که گلبرگاش حالت آزاد داره. ببینید تعداد گلبرگاتون دست خودتونه و حالا پهنای روبانی که در نظر میگیرین. من میخوام یه گلی بدوزم که 6 تا گلبرگ داره. ببینید سوزنم رو بیرون میارم، یه خودکار میارم، این خودکار رو میذارم دقیقا. ببینید از لبه این دایرم شروع میشه اینجا. خب اینو نگهش میدارم و دوباره همینجا میبرمش داخل پارچه. فقط حواستون باشه که روبانتون پیچ نخوره. خب به این صورت حالا اینو درش میارم. میرم توی علامت بعدی. ببینید روبان رو بچرخونید قشنگ. الان پشتش به سمت منه. خودکارم رو میذارم و سوزنم رو میبرم داخل پارچه. به این صورت. ببینید روی روبان باید به سمت خودتون باشه. خب این 4 تای دیگرم هم شکلی میدوزم.
صورت گلمون تموم شد. ببینید شما میتونید اینو حالت تونالیته کنید و حالا مثلا یه قرمز یا یه نارنجی تیره هم بیارین، این فاصله ها بدوزین و گلتون رو پرتر کنین. برای وسطش هم میتونین گره فرانسوی بزنین. من میخوام یه دونه مروارید بدوزم برای وسطش. خب به این صورت یه بار دیگه بعدا من مروارید هم میدوزم که محکم بشه. گل ما تموم میشه. امیدوارم که این آموزش هم مثل آموزش‌های قبلی دوست داشته باشین.